سلام بچه‌ها، چطورین؟ امروز من و دانا می‌خوایم براتون یه غذای خیلی رژیمی خوشمزه درست بکنیم که از غذا تمام کسایی که گیاهخوار یا وگان هم هستن میتونن از این غذا استفاده بکنن. داستان اینطوری که قسمت اصلی غذا استفاده از پنیر توفوه. توفو رو کلا کسایی که گیاهخوارن خیلی ازش استفاده میکنن چون که هم سرشار از پروتئین، تقریبا تو هر 100 گرم 8 تا 10 گرم پروتئین داره، کلسیم خیلی زیاد داره، آهن خیلی خوبی زیادی داره، به این خاطر خیلی مقویه و یکی از منابع خوب پروتئینی برای گیاهخوار محسوب میشه و اگه این بتونیم حالا با سس‌های مختلف درستش بکنید طعم خیلی خوبی هم بهتون میده. دانی هستی؟ با ما همراه باشی. آره من فقط میتونستم این قسمت رو بهتون توضیح بدم. جای غذا آماده آره خب من میام این غذایی که میخوایم درست بکنیم یه غذای میکس هلندیه میکس هلندی اسکاندیناوی خودشون میسازن. آره بعد ترکیبات نخورم زمین، ترکیبات خیلی خاص و سختی هم نداره. سیر همه چی به مقدار لازم، الان با تعداد زیاده، همه چیز زیاد داریم برمی‌داریم. ولی حالا موقع ترکیب کردن بهتون نشون میدم. سیر، پیاز، کره بادوم زمینی، سس سویا، پنیر توفو، سس کچاپ، برنج که دیگه برای برنج دیگه. خب روغن زیتون، سس تندم استفاده می‌کنیم. ببین قرنطینه است. خب چرا تموم شده ساستون؟ همینقدر ولی لازم همه داشتیم. بیشتر نمیخوره. خور بودا. خب با همون قدری که لازم داشتیم و ریختیم بقیه‌شو توی کاسه دیگه. اون مقداری که لازم داشتیم و گذاشتیم اینجا. بعد می‌خوایم الان شروع بکنیم. برنجو که کم کم می‌زنیم، فقط برنجو. ما هم خیلی کم روغن می‌زنیم، هم خیلی نمک کم می‌زنیم که رژیمی باشه. چون که برنج پرچرب فایده نداره و باعث میشه که خیلی چاق بشه. کسایی که کلا وعده کربوهیدراتشون حتی توی شبم بازه یا مثلا تا قبل ساعت 7 و 8 سعی بکنن اگه برنجم میخورن ترجیحاً روغن و نمک زیادی نزنن. شاید یه ذره اوایل طعمشون قد دلچسب نباشه ولی هم عادت میکنین، همینم که اگه دیس خوشمزه مثل این توفو بهش اضافه بکنین دیگه لازم نیست اون پرچرب باشه. مرحله اولی که هستش اول باید پیازو خورد بکنیم ولی خورد کنیم. آره دیگه. آره مراحل تو بلاک نشون. تایم طولانی شه. بگو. خب پیازو خورد میکنیم. حوصله سر خورد کردن چیست؟ آره خورد کردن توضیح خیلی کالری‌سوزی بالایی داره. بیا شروع کنیم دیگه. ما اینجا دانا پس امروز مهمان افتخاریمون. بله خواهش میکنم. من 2 دوره مسابقات کشوری رو تونستم اول بشم در زمینه آشپزی، اونم ایتالیایی. آره کشور گفته بودی. کار بچه‌ها درسته. اسکاتلند. توی چند تا دوره جهانی اسکاتلند. آشپزی اسکاتلند کجاست؟ اسکاتلند چه؟ خب من سیرا رو می‌زنم. اسکاتلندی اصلا هیچی نمیخورن. ایمانم به با عنوان تیستر این برنامه اینجا حضور دارم. واقعا سه دور قهرمانی قهرمانی هم ایشون نوشته. آره سه دور قهرمانی تیستینگ توی جشنواره فودلانج لندن داشتم و بچه‌ها تجربه هاشون بالاه. سلام برو فودلار اسم اون رستوران سه دور قهرمان هپی مون هستم من. مزاحمت مکدونالد. مکدونالد نداریم اینجا. این کلمه ممنون مشت اینجا نمیخوریم. آره خب من سیر رو می‌ریزم این تو. تیر بغل آینه کمک بده. ماشاءالله. این قسمت هم به این برام بگید. دیگه از این خوردن نشه دیگه. نه دیگه سرش وز دانی. واو. خب یه برگشت جذاب، قسمت جذاب برنامه اینجاست. اینجوری پیازو صدفی میکنیم. من اینجوری نمیرم 2 سال غربت من اینجوری ساخت. باریکلا. ببین اوه چه داره؟ چی بود اسمش؟ برک؟ آره ما یه مقدار روغن باید بریزیم تو مایتابه تا یکم داغ بشه ولی خیلی کم چون میخوایم هم رژیمی باشه. ما الان بگم هم غذای بچه. رژیمی خوشمزه است وگرنه انقدر غذای کره بلدیم دیدید خودت بریز. یه چیزی میریزم که نباید بریزم. نمیگیره دکمهش. اون که داداش چی نمی‌واسه چی شده گازه؟ نه روش پر بوده. دلیلش پس اون بود. سنسوراش یه ذره سنسیتیوه. برای داغ شدن سکس خوبه. بذاریم آلته هفت بهتره. آلته یه ده. همین. این غذا رژیمی. بیشتر نشه یعنی آره.
همینقدر بس. تازه بیشتر چه یعنی غذا خراب شد غذا به سمون درد نمی‌خوره. بریزیم بعداً دورم خراب شد اون لحظه بعداً میتره که هر چی آمدیم ببینم بیا. تمومش میکلان کردیم دیگه. دیگه تمومش کردیم ببین پسر. چی کشیدم. از مگه نداشته باشید اصلا غذا درست آره نمیشه. نمیشه. اصلا کف مایتابه رو رمزگذاری کرد با این کارش. بالی کرده. آره. یه چند دقیقه وای میسیم که مایتابه خوب داغ بشه. 2 hours later. سعادتی این صحنه رو بگیر. منم بیفتم. آها پیاز رو اضافه میکنیم. دانا من بورا توضیح میدم این قسمتش اگر متوجه نشدین. میذاریم رو سکت هم درجه 8. تفت میدیم. اما هشت خودمونه آره دیگه. با هشت ایرانی. فارسی بلمی آفه درس نیست. جلسه اول نصره. آفه درس نیست. دقت کردی هیچ جا هم نمیگن اینو. آره همه میگن پاردون. آره با یه پاردون ساده کار رو ما رفته بودیم کلاس، مربی برگشت ما گفتش که گفتیم خدافظ چی میشه؟ گفت گوله گوله. گوله گوله یعنی چی گوله گوله؟ بعد ما اینجا دیدیم همه یه چیز دیگه میگن. بعد نگو گوله گوله اصلا یه داستانیه که مثلا من قواعدش رو خوندم مثل این تو که هستی اونی که میره تو باید به اونی که میره بگی گوله. آره گوله گوله. گوله گوله. ولی لهجه فارسی میشه گوله گوله. آموزش زبان هم داریم بهتون میگیم. شرم به فکرین شما با بعد سابسکرایب نکن. الان این چاقو رو شریک فقط میخوام جرأت کنی سابسکرایب آقا یه لحظه اون چاقو رو چرا کردی تو چوب؟ جوگیر بازی‌ها شده. چوبش رو سوراخ کردی. اینو بازی کام میدونی تو چاقو خریدم. اصلا چوبی میخرن که این کارو بکنن دیگه. نکن. آی تا این اتفاق بیفته بیاین داره جلیز ویلیزش. آره در میاد کم پنیر روغنه این. توفو رو شروع کنیم خورد کردن نظرته؟ آره. این پنیر توفو رو اینجوری برش گردون. اینجوری برگردون آبش شد. خب خب بریم برای رقص قسمت چاقو رو کی میره؟ رقص چاقو رو. خواهش می‌کنم. خواهش می‌کنم. دیدی به بیا خاطر گل روی تو دیگه نه. رقص چاقو تموم. اینایی که میگن نمیرقصه. میان دیگه ول نمی‌کنن. برش پنیر ما دستمون رو قبلش شستیم. من شستم تو شستی. من شستم تو شستی چرا منو خراب می‌کنی؟ این همونی که قراره بخوری. فکر کنم بعد این ولی واو. خود براک بیاد از اون یه قدردانی ولی بکنه خوب دارم می‌کنم. خودش چنل رو سابسکرایب می‌کنه. فقط این توفا با یه اندازه شه. یه کوچولو اون داشتن نگاه چه اندازه. یا جذابیت بده یا خوشمزگی. یک کدوم. یه تیکه بده من تست کنم جدی اینجا چه خیلی می‌دونم. سر بگید تایسترمون. خیلی ممنون. الان بی‌مزه است ولی واقعا موقعی که درست میشه خیلی خوشمزه. اوه چه طعم دودی باحالی داشتش حس کردی طعم دودیشو؟ نه؟ برای من خیلی طعم کرونا نداره حس نمی‌کنه واقعا کار سختیه اینه که هم آشپزی می‌کنم هم حرف بزنم چون اصولا یه آشپزی می‌کنم هیچ کی سمتم نیست ساکت میرم هم کارا رو می‌کنم بعد غذا کامل شه ولی خیلی سرعتی آشپزی می‌کنه آره. واقعا دیشب رکورد 10 دقیقه ماکارونی. برام ماکارونی زد 15 استاد ولی تو 15 دقیقه واسهشون ماکارونی درست کردم چه اصلا ماکارونی عجیب سرعتی میزنه واقعا ببین دانا غذا ایرانی درست میکنه مرغ میذاره با زرش بالا اصلا بیدار ولی خودش واقعا؟ نبودم دانا ببین یک سال گشنگی کشیدیم تا نه برشونم میسوزوندم غذا رو بعد از این مدت دیگه یاد گرفتم از سوزوندم شما هم باید بسوزونید تا یاد بگیرید نکته آموزشی ویدیو این نمیزم. روز نصرت بدید خیلی ماشاءالله. کیارش لبخند به دوربین ما باید اینجوری تفت بدیم پیاز رو یه کوچولو رنگش طلایی بشه یعنی اگه اونجوری تف ندیم رنگش طلایی نمیشه اینجوری تفت ندیم که چجوری رنگش یعنی طلایی چی بشه نشه این غذایی که الان شما دارید درست می‌کنید؟ انقدر خوشمزه اون بشه. هم از خودمون تعریف کردیم جلو خیلی خفن میشه واقعا ببین من از صبح خوابم قرنطینه تو رو خدا روغن کم بزنید خیلی کم خیلی کم زدیم ما همیشه تو غذا روغن کم میزنیم مگه نه دقیقاً. هرچی استاد تویه استاد درسته. خیلی کم باید واقعا بزنیم.
بچه ولی برای این میزان ما اومدیم یه دونه پیاز رو توش خورد کردیم. سیرم بر حسب سلیقتون دیگه، چون بعضی شاید خوششون نیاد اونقدر سیر طعمش غالب باشه تو غذا، ولی من به شخصی که هم سیر رو خیلی دوست دارم هم به خاطر خاصیتش. آره ما اومدیم 4 تا حب سیر رو خورد کردیم که اونم الان اضافه میکنیم. میریم برای اینکه داشته باشیم. بچه به اندازه 2 تا قاشق غذاخوری سویا سس اضافه میکنیم. من چون حرفه‌ای نی قاشق نمیخواد. تا یه ذریعه بریم. ولی شما دوتا بریزید. بعد بچه‌ها دیگه به این غذا خب به عنوان ادویه نمک اضافه نکنید، چون خود سویا سس یه مقدار طعمش رو شور میکنه. به این خاطر دیگه این کار رو نکنید. هر چی استاد. چه رنگ خوش. آره میکلانج آشپزی. الان چی میخوایم بزنیم؟ چی باتر؟ پینات باتر. باتر. بری باتر بیره باتر باتر. نه یه بار بری باتر بیره باتر. پینوت بوتر اضافه میکنیم. تقریبا به اندازه 50-60 گرم بخوام بهتون بگم، اگه یه استکان کوچولو عادی رو در نظر بگیرین 1/4 رو کره بادوم زمینی اضافه میکنیم. اگه میخواید بازو این خودش شروع میکنه به اون داستان پروتئین اضافه کردن. بچه کره بادوم زمینی خیلی خوبه، سعی کنین توی صبحونه یا میان وعده‌هاتون هم ازش استفاده بکنین، چون هم یه منبع پروتئینی عالیه، همینم که چربی غیراشباع داره، خیلی کمک میکنه حتی به دفع چربی. خودش همین میشه گذاشت میام خورد تو همینجاش. اونایی که خیلی خستن همینجا ادامه ندن. آره این قسمت اول رو میتونیم بخوریم. رپ پیاز، سیر، بادوم زمینی، سویا، میکس تا بادی بودی میخوای یه بار دیگه پینت باتر. پینت باتر. business. بعدش بچه‌ها 2 تا قاشق غذاخوری باید بهش سس قرمز اضافه کنیم. یه قاشق دیگه هم لطفا بفرمایید. همون کچاپ منظورتونه؟ بله. چون من نمیدونم. چی؟ ما تو خونه‌مون میگیم کچاپ. عادت داریم. بابا چطور شما میگید پینات بادر؟ شما کدوم ایالت نشستین؟ ما میشیگان بودیم. نزدیک بچه‌ها. ما پنسیلوانیا. همون که رنگاش خیلی سرم‌ساز بود. چه بوییه. اونایی هم که صبرشون یه کوچولو بیشتر از نفرات قبل بود میتونن غذا اینو میتونم بخورم. سس هم داره. اگه خواستید یه ذره سس چدار هم میتونین اضافه کنین، دیگه واقعا کره میشه. قسمت بعدی بچه‌ها اینطوریه که به خاطر اینکه حالا میخوایم بعدش تو قربش اضافه بکنیم، میام یه حالتی چجوری هم نمیشه گفت سوپ سبزیجات، اما میذاریم یه سری سبزیجات خوش‌تر. حالا ما حتی ادویه سبزیجات هم داریم که حالا میتونه نه خب بکن. چه بعد آهنگ ایتالیایی. ما اینو بور رو بخوام بگم شامل چی. این که فرق سبی بود. خب نه خب بگین چیا توش داره. به نظر من آبیشن داره. آفرین. دیگه اینو هم میزنم. فلفل داره توش. من سبزیجات راستش اصلا آره من اصلا من همشون میگم آبیشنش ولی غالبه. ولی یه مقدار مثلا ریحون و جعفری و این چیزا هم داره، یا حتی میتونی اسفناج هم بیاین مثلا یه ذره بجوشونین. اون آبش که آب سبزیجات رو بعدش میاین به این اضافه میکنیم. بعد قسمت بعدی رو نگاه بکنین که ببینیم چه مقدار آب قراره به این اضافه شه. قسمت بعدی که همونطوری گفتم برام آب سبزیجات رو اضافه بکنیم چقدر 250 میلی لیتر. ما واسه چی استفاده میکنیم؟ شیکر. اینجا میشه 250 میلی لیتر. آب جوش رو لطفاً بذار تو کتری تا 250 میلی لیتر پر کن. ماما باشید. خستم ما با لبخند، خستم ما با امید فرداهای بهتر. باید به سمت خونه برگردم. این چی بود؟ کی بودی؟ به خانه برمیگردی. نمیدونی من مامانو پیگیریم برنامه کانال 5. اختلاف نسل‌ها. زمان ما یه آهنگ دیگه بود. چی میگفت؟ بالا بالا بالاتر از ستاره. اینا نشید؟ تو آسمون رسته پرواز کنیم دوباره. شما شبکه محلتون داشتین اصلا چی بود؟ لک لکا پرواز می‌کردن. داداش این برنامه جدی بود، برنامه کودک نبود. میگم مامانم نگاه می‌کردن، خودم نگاه می‌کردم که لک لکا باید می‌کردن. بابا این برنامه کودک می‌داشتن. داشتم بزن. نه داداش به خانه برمیگردیم اون آقای مرد استیویدو عینکی توی خونه ویلای برنامه ریش پروفسوریه دکتر میآوردن یه موقع خدا اگه دیده باشه. قرار اگه خواستم تستش کنم ولی واقعا
جدی میگم حتی وسط این مرحله اینو میشه گذاشت لای رپ پیچید خورد. میگم جون چه آشپزایی اصلا آدم خب گشنش بریم میشه برای اینا رو. قسمت اندازه گیری لطفاً. بچه‌ها اون سبزیجاتی گفتم یا حتی ادویه سبزیجات رو میتونید روی اون آب میزان آب جوشیده‌ای که گفتم 250 تا 300 cc رو اضافه بکنید، میزنید یه ذره میجوشه، بعد با صافی سبزیجاتش رو میگیرین. حالا اون میزان رو میایم به این شلو اضافه میکنید. اینجا هم میتونن کسایی که اینجا کسی که سوپ اینجا کسایی که سوپ دوست دارن میتونن از این قسمت اضافه بکنن. از این قسمت استفاده بکنن. اضافه بکن. آقا را به نونشون اضافه بکنن. نذاشتی من بگم. چرا این رنگی شد؟ Every night in my dreams I see خیلی توی سخت. دست رو اینجا کجا؟ اینجا صحنه داره اینجا سیاه آشپزی کن. میخوای من رو بگیرم تو هم بزنی؟ یا میخوای تو اینو بگیری من اون هم بزنم؟ اصلا تو اینو بگی من اون هم بزنم. اول الان باید این قول بزنی یکم آش برچید. بعد اینجاش فیلم بگم آقا اینجا رو میبینی؟ داری فیلم میگیری؟ مسخره بازی تموم شد. ادامه کار فیلم میگم توضیح بدم. کار این که قولشو زد یکم آبش برچیده میشه و بعد اون پنیرای توفو آبش برچیده میشه. برچیده میشه. همه در رو تکاندم. برچیده میشه. دوش برچیده یعنی برچیده میشه. برچیده یعنی آبش برچیده میشه. آبش تبخیر میشه. پاخیر میشه. چی میگی تو بگو. ببینید بچه‌ها بعد از اینکه آب ریختیم آبش کم شد یا به اصطلاح علمی تبخیر که شد. هر کی حال کرد برچیده شد، هر کی حال نکرد بخار شد. تبخیر شد. من خوش دوست دارم بیاد اینجا بشه من یا میذاری. آبش برچیده میگن دیگه. من سرچ کنم تو گوگل. من اینو باید ثابت کنم تو. سرچ. زیر روزه خاموش کنم. دانا قهر نکن. مثلا علمی صحبت کنم حالا تو برنامه. حالا هر چی. تو آشپزی چطوره؟ من چندین مدل املت رو بهش تسلط دارم، نیمروهای مختلف، املت، ساندویچ، همه چیز تشویق داره خود ایمان تا همین 1 سال پیش فکر می‌کرد تخم مرغ آبپز و وقتی بهش دست بزنین یعنی نرم شده یعنی پخته شده از روی پوست. از روی پوست میگفت بزنی بهش نرم شده دیگه. یعنی نمی‌دونست اون تخم مرغ آبپزی که می‌خوره بدون پوسته. خودتون تا درش برید. ولی برچیده میشه تعطیل شده، نمیدونم فلان. بله آقا دانا. اشکال نداره بچه‌ها. یعنی تعطیل یعنی شده. منحل شده، تعطیل شده. منحل میشه دیگه اینو. آبش منحل. عمو دانیال بیا عشقم. بیا میخوام یکی بیا نه ترس. بیا. حتی این نوع بیشتر نداره داداشی. قسمت برنجی کم روغن رو به عمو دانیال می‌سپاریم. قسمت چی رو؟ برنجی کم روغنمون رو با آب و روغن اضافه می‌کنم. درسته؟ بله. مسئول برنجن. من فکر کردم بلدم. ایشون 2 دوره خودشون هم برنج مسئول خوشمزه درست من می‌کنن. مرغ فقط بلدم درست ولی چرا؟ اینو نگاه کن. اینو نگاه کن. خب پساتو شستی؟ آره یه بار دستام میشورم. دیدی مالیدی به توفو دوباره دستم دست توفویی تو کردی برنج. توفویی تو گردی لا برنج. اینقدر کم داشتیم. دیگه کسی دانیال مسخره کنه با من. با من توی شما چی داشتی؟ الان ما رو اینجا رو فیلم بگی آقا وایستا اینجا. با همه رو فیلم میگیریم منو آب برنجی کردی. بس زیاد. من جدی تمام تمام. خب این است تمام ایزی. ما جدی برچیده نداشتیم. یکی کامنت دانا کنه اگه اشتباه طرف ما بود. گفتی. با من یکی شنیدم پس الکی که نمیگم. همینجوری. داریم مراحل آماده شدن برنج رو طی می‌کنیم آره. با دانا، ایمان، کیارش. حضور پر افتخار من. مهمون افتخاریمون ایمانه. The taster, Mr. Taster. ایمان. دانا لبخند داد. آواز الان دارم. درجه پلو آبش برچیده شده. آها برند پلوپز نبرد. یک خوبه من سانسور میکنم بیا. درجه پلوپز رو 1. رو یکه این قسمت جذاب وای خیلی شریکی بریم تو بگیر بگی وایسا. بله
تشویقش کنیم. تگ باید بگم مثل کشی قسمت سختش واقعا همیشه گردن منه. خب بچه حالا در قسمت بعدی میایم کاملا باید تمام این توفوها رو قوطه‌ور کنیم داخل این سسمون. الان یکم هم سس تندش اضافه میکنیم، یکم خیلی کم این باید میزان اضافه کردن واقعا با خودتون، چون اگه تند خورین اضافه کردنش فلفل اضافه نکنین چون قرنطینه. ربطی داشت. چیز اینا چه ربطی داشت؟ میترسی؟ قبلا فرار میکرد میرفت بیرون، الان فرار کنه بیره بیرون یا اون باید جریمه بده یا راست سوخت کنه. نمیدونه باید چیکار کنه. ببینید یه پیشنهاد دیگه هم دارم واقعا. حالا شاید یه سری دیگه بیایم یه ذره مدلش رو عوض کنیم، دوباره یه مدل دیگه رو درست کنیم که حتی این چیزی که من دارم میبینم از این لواش تورا، حالا اینجا هست لواش ترکیه ولی حالا تو ایران هم که 100% هست، چون خارجی میگه استانبول یه کمی برتر از میامه، بالاتر از پنسیلوانیا. همونه یه ایالت رو بگیره. 3 تا ایالت بگو، هیچی دیگه نمیگم. ایالت ها، شهر نگی و تگزاس. خب نوادا قبول داشته. خود تگزاس قبول میکنیم. 3 تا امتیاز روشون. 1 تگزاس. ایالت میشیگان. 2 اینجا موزیک حماسی ها دانا. صدای پنسیلوانیا. بعدش میتونی اینو لای اون نونا بپیچین، نونه رو بزنین یه ذره میدونی یاد مثلا تو واقعا تفتش بدین یا تو سرخ شه، بعد اینو ببینین رفش رو درست کنین، اونم خیلی کردیم. یه مدت خب حالا حتی کسایی که همه چیز کارن این چیزا رو خب استفاده بکنن، چون در هر حال شما پروتئین میخواد براتون برسه باید آمینو اسیدهای مختلف استفاده بکنین دیگه. به این خاطر حالا بیاین از یه سری منابع گیاهی هم توی سری وعده‌های هفته‌تون استفاده بکنین، حتی برای سلامت خودتون هم خیلی بهتره. اینجا یه تیستر افتخاری داریم ها. خیلی متشکرم. یه تیستری من از پریسا جون گرفتم توی لندن. ایشون اول داشت تدریس می‌کرد، من شاگرد ایشون بودم. اینو امتحان کنیم، کاریم طعم کلی سازش من ریاکشن رو بگیرم. چه طعم متفاوت و خوبیه بالا خیلی لذیذه، قشنگ خوشمزه و لذیذه. پسرم این میره لابلای برنج. بله بله بله. برنج اینجوری کاسته‌ای براتون میکشم، بعد اینو میذارین یه مقدار سبزیجات تزیینی میذارین روش و دیگه تمام. تا غذا آماده. نیستم این فازا رو میدونین اینا. تمام ایزی. من بچه هم خواب بودن یکی هم اومد. مگه با برنج نبود اینی که درست برنجش لازم ولی خیلی اشم حالا با خودش نه یه ذره سسش اول بخور. میخوام بعد همه دهم میزنم. بچه دوباره جداه. استرس قبل از تست رو داشته باشید شما. مزهش جدیده. اینشو کسی ندیده. همینو میخواییم ما بچه ها. خودشه. بگیره. بچه بخوری من دارم تمامش کنم. فقط اینو به برنج میخوان یا با برنج. اونایی که دوست دارن میتونن با نون بخورن. کم دیگه نفر یه قاشق. بچه‌ها این چه کار خطرناکیه؟ نه حرکت کار دانیه همش. خطرناکه. دانا فقط کاره. خب منم بهش میگم خطر داره. خطرناکه. میخوای بکشیمون؟ نه به قرآن. چرا قصد میکنیم؟ خیلی جدی پرسید. بکشیم نه والا. یه میهمان افتخاری دیگه اون پارمیده. من اون یکی مدرکمو از خانم پارمیدا گرفته بودم. مدرک تیستر. لندن. گفتم نگو. ریگاه نکن. مثلا صحبت نکردم تا ببینم من مدرک. یا تو هم تست کن دیگه.
سلام دوستان. اگه ادامه برنامه رو پیرینی با ما همراه باشین. کم کم داره سامبه سفارش بدید. این تزیینیه. کسی نمیتونه از این بخوره. ولی این غذا اگه بخور باشی برای یه نفر، اگه کم خور باشی واسه 2 نفر، اگه مجبور باشی واسه 10 نفر جواب بدی. ما اصلا حواسمون نبود که چقدر برای چند نفر میخواد باشه. این آخه داستان اینه که الان قرنطینه هم هست. بعد ما یه بسته توفو 400 گرمی فقط داشتیم. بعد اون رو انداختیم. اگر می‌خواستیم برای این تعداد که الان هم 2 برابر هم درست 4 دقیقاً 2 برابر 2 تا بسته توفو مینداختیم، یعنی همین چیزی که دیدیم مقیاسش رو دور کنیم اون رو درست می‌کردیم برای همه کافی. فکر کنم برای 4 نفر جواب 3 نفر 4 برای 4 نفر نکن. آره. وسط یکی 2 دقیقاً آره برای دیگه. یه 4 کاسه برنج و دقیقاً برای 4 نفره قشنگ جوابه. غذا آماده شد. آقا چیکار کردی با اون؟ اینو واقعا امتحان بکنین سوپر لذتش شف رو ببرین. مونگول 100% رژیمی. داره تلفن صحبت میکنه بهشون بیا عزیز من. آقا داری انقلاب به پا میکنی تو یوتیوب. ببینید میخوام غذاهای رژیمی خوشمزه کره گیاهی رو به شما معرفی کنم. عمو دارین کجایی؟ کجایی؟ بیاد. الان فقط میتونید نگاه کنید تا من عکسامو بگیرم. ببینمش قشنگ. اوه چه کردی؟ همه رو دیگه از ژاپنیه؟ اول بدم همسر من امتحان بکنه اینه. حالا خانم بیارید من میخوام بکشم شما نفر اول تست کن. بیا دیگه این چی بود آوردی؟ گندشو در آوردی تازه میخوام خواستی بدم برات ویلا تهدیدم درست کنم. کنار دریا بیاری بابا کیانش تو رو قرآن نکن بابا این کارو عشقا تهدید کردی یا دیگه ببین کیا چه کرده؟ همه رو دیوونه کرده. همه رو چه کرده؟ همه رو دیوونه کرده. ببین دانا چه کرده؟ همه رو دیوونه کرده. ببین ایمان چه کرده؟ مرسی مرسی. امیر کار میداد دانیال همه رو ببین چه آشپزی. میخواد تو ظرف همه باشه غذا. حواسم به همه باشه. حواسش به همه چی هست. آقا واقعا بچه خوشبخت داریم این غذا 100% رژیمی بدون هیچ گونه محصول حیوانی کاملا خوشمزه. بس ببینید هم میتونیم غذای رژیمی درست بکنیم که خوشمزه باشه و اینکه دقیقاً مغذی هم هست دیگه، یه تشه دیگه، مواد مغذی دقیقاً هم پروتئین خیلی زیاد داره، هم به خاطر برنج و کربوهیدرات بدین که خیلی روغن هم مثلا به برنج نزدیم، کلسیم زیاد، آهن زیاد. تا غذای خوشمزه بعدی شما رو به یاد و خاطر خدا بسپارم. خدافظ.